آره خوشحالم، مخصوصا بیشتر برای خود گوگل پلی، چون یه جورایی بهترین فروشگاه اپ توی جهان حساب میشه. از این لحاظ آره به نظرم باید رفع فیلتر میشدش. امیدوارم که اینطور باشه، امیدوارم که این بتونه شروع باشه که بقیه اپلیکیشن هم رفع فیلتر بشن. نظارت ریز مثلا باید باشه که اداره اون اپ دستشون باشه، ولی خب انقدر سختگیری در رابطه با این موضوع هم به کسب و کارها بیشتر لطمه میزنه، هم مردم دیگه نمیتونن کارشون رو ادامه بدن چون اکثرا آنلاین شده کاراشون، از طریق آنلاین شاپاشون دارن کار میکنن. خب فروششون هم 100% از اینستا بیشتره. خب رفع بشه 100% خیلی برای مردم راحت تره. این چیزی هستش که عام مردم میخوان که فیلترینگ برداشته بشه. حالا یه سری افراد جزئی هستن که این مسائل رو میخوان که فیلترینگ بشه به صورت جزئی حاشیه. این امری هستش که باید نه تنها این اپلیکیشن، سایر اپلیکیشن ها فیلترینگ برداشته بشه و مردم بتونن به صورت آزاد تو با دنیای خارج و با دنیای داخل بتونن ارتباط داشته باشن. خوشحال شدن که در اصل بخوام اینجوری بگم که آقا خیلی خوبه، ولی چیز برنامه اپلیکیشنی هستش که دیگه پاک شده و استفاده نمیشه. به نظر من اینستاگرام باشه یا تلگرام که شبکه‌های بسیار گسترده و بهتری هست، اینا خیلی بهتره به نظر من. Scroll up, I'm trying.